این ضربه رو روی هر مهاجمی اجرا کنی، حتی اگر اولم باشه، کارسازه و با توجه به نقطه‌ای که این ضربه رو وارد می‌کنیم میتونه باعث زمین گیر شدن مهاجم یا حتی مرگ مهاجم بشه. در این قسمت این ضربه رو به همراه نقاط حساس مناسب برای اجرای این ضربه کامل بهت آموزش میدم. با من همراه باش. درود و ارادت. محمد امین جوکار هستم، مربی رزمی و دفاع شخصی که توی این زمینه ها تولید محتوا میکنم. کانالمون رو لطفاً سابسکرایب کنید تا محتواهای ارزشمند بعدیمون رو از دست ندید و با لایک کردن این ویدیو به ما انرژی بدید تا محتواهای ارزشمند بیشتری براتون بسازیم. خب بریم سراغ اجرای ضربه. برای اجرای این ضربه باید حداقل 1 دست یا 1 دست و نیم با مهاجم فاصله داشته باشید که اگر فاصلتون 1 دست و نیم باشه قدرت ضربه بیشتر میشه. خب این ضربه با سرنیزه آرنج اجرا میشه، با قسمت تیزی آرنج. برای اجرا کردنش باید دستتون رو از ناحیه آرنج سمت بالا جمع کنید تا این نیزه بیاد بیرون و بتونید ازش استفاده کنید. حالا بهتره که یکی از پاهاتون عقب باشه، یکی از پاهاتون جلو. بهتره پای اون دستی که می‌خوایم باهاش ضربه رو اجرا کنیم عقب باشه. با هر دو تا پاتون میتونید برید جلو برای اجرای ضربه، اما بهتره از پایی که موافق دست ضربه زننده است استفاده کنید. یعنی هم میتونید به این شکل ضربه رو اجرا کنید و هم میتونید به این شکل به صورت ضربه دری اجرا کنید. اما اگر از پای موافق استفاده کنید بهتره. تعادل بهتری دارید، قدرت بیشتری دارید. ولی خب بستگی به شرایط هم داره. حالا پس بهتر شد که یکی پاهامون جلو باشه، یکی عقب. فاصله پا اندازه عرض شونه، یکی پاها یکم عقب‌تر و همون اندازه یا یکم عقب‌تر. خب من میخوام با دست راستم ضربه رو اجرا کنم، پس پای راستم رو میذارم عقب‌تر. خب دست هامم بالاست، به حالت آماده باش برای حرف زدن یا حالا برای درست کردن لباس و موها، ریش یا هر چیز دیگه. دستام بالاست برای آماده بودنم که مهاجم نتونه به من آسیب بزنه. اگر خواست ضربه‌ای بزنه، حرکتی رو من اجرا بکنه، من مانعش بشم، ضربهش رو رد بکنم یا نذارم منو بگیره. خب حالا میخوایم ضربه رو اجرا بکنیم. گفتم که دستمون رو از ناحیه آرنج جمع می‌کنیم. حالا با اون پایی که موافق دستمون هست حرکت می‌کنیم، میریم داخل، یکم پا خم میشه و با آوردن جلوی آرنج و سرشونه و کتفمون ضربه رو میزنیم. فقط اینطوری نیست، ببینید با چرخش بدنه. فرض کنید میخواید با یک نیزه ضربه بزنید، ببینید باید این شوک رو داشته باشه. ببینید از اینجا باید آرنجتون شلیک بشه. فرقی هم نمیکنه با کدوم دستتون اجرا بکنید، اجراش به همین شکله. ببینید سرشونم میاد جلو، بالاتنم میپیچه، یک پیچش دارم و حتی کمی هم لگنم میچرخه و حالا این چرخش میشه این و این هم شوک آرنجمه. هم نیزه بزنم. خب حالا باید این ضربه رو با همون جا به جا شدنه ترکیب کنیم. ببینید اگر فاصله بیشتر باشه نشستمون میتونه بیشتر هم بشه و حالا ضربه رو اجرا میکنیم به صورت همزمان. با پای دیگرم میرم. ببینید این شوکش خیلی مهم. خب با دست دیگرمون هم باز به همین شکل، یعنی هم میتونیم با پای موافقش نفوذ کنیم و به صورت نیزه‌ای بشینیم و ضربه رو وارد کنیم و هم میتونیم با پای مخالف این کار رو انجام بدیم و با دست چپمون ضربه رو وارد کنیم. خب پس گفتم که باید ضربه با سرنیزه آرنج وارد بشه. حالا این ضربه اگر به دیافراگم وارد بشه باعث زمین گیر شدن مهاجم میشه. هر مهاجمی باشه از کار میندازتش. ببینید قفسه سینه که تموم شد، 2 انگشت 3 انگشت پایین‌تر اینجا ضربه وارد بشه کار تمومه، مهاجم افتاده. حالا اگر بالاتر ضربه وارد بشه روی جناق سینه 2 الی 3 انگشت پایین‌تر گودی گردن، ببینید میشه اینجا زاویه استرنال هست. اگر ضربه رو به اینجا وارد کنید باعث خورد شدن جناق
سینه میشه. حالا پایینتر هم بزنید احتمال شکستنش هست، ولی اینجا احتمالش بیشتره. سراغ این ضربه نرید مگر اینکه مهاجم خیلی قوی باشه، یعنی ضربه به این نقطه. اگر مهاجم هم جثه خودتون بود، مثلا تشخیص ورزشکار یا رزمیکار خاصی نیست، بدنش تقویت نشده، از ضربه به این قسمت استفاده کنید. و حالا اگر خیلی اون درگیری که توش بودید، اون دعوایی که داخلش بودید، یا اون مهاجمی که بهتون حمله کرده بود قصد آسیب شدید به شما رو داشت که شما مجبورید یک دفاع خیلی سنگین از خودتون انجام بدید، مجبورید 100% زمینگیرش کنید، به این نقطه ضربه بزنید. حالا بالاتر از این نقطه میشه سیبک گلو، یعنی جایی که آسیبش بیشتره، جایی که اگر ضربه بهش بزنیم حتی میتونه باعث مرگ مهاجم بشه. اگر به سیبک گلو ضربه بزنید، امکان این که دو طرف مجرای تنفسی به هم بچسبه و مهاجم دیگه نتونه نفس بکشه و باعث مرگش هم بشه هست، به این شکل که بسیار خطرناک. حالا شما هر چقدر بخواید این ضربه رو پایین‌تر اجرا بکنید، باید نشستتون روی پای موافق دستتون که حالا آوردینش جلو یا پای مخالف بیشتر باشه تا بتونید برید پایین‌تر. هر چقدر هدفتون بالاتر باشه، نشستتون کمتر باشه تا بتونید ضربه رو وارد بکنید. حالا وقتی ضربه رو اجرا میکنید، میرید روی دل پای عقبتون. اگر فاصله کم باشه این اتفاق نمیفته، ولی اگر فاصلتون زیاد باشه و نفوذ کنید داخل، پای عقبتون میره روی دل پا و این اشتباه نیست. خب پس گفتم که ضربه به دیاف زمینگیر میکنه، ضربه به جناق سینه میتونه باعث خورد شدن جناق یا استرنوم بشه و ضربه به سیبک گلو میتونه باعث مرگ بشه. ضربه به جناق هم اگر خیلی سنگین باشه بازم میتونه باعث مرگ بشه، ولی احتمالش نسبت به سیبک کمتره. این ضربه حتی میتونه به صورت هم وارد بشه که ضربه به نقاطی که گفتم بهتره. ضربه به دیاف از همه بهتره، بعدش ضربه به قسمت جناق و ضربه به سیبک ممنوعه. نزنید به اون قسمت چون دردسر خیلی بزرگی براتون میشه، به خصوص اگر نتونید اثبات کنید برای دفاع از خودتون این تکنیک رو اجرا کرد. حالا این حرکت رو شما نباید توی هر موقعیتی اجرا بکنید، باید توی موقعیتی اجراش بکنید که مطمئن باشید اصابت میکنه. مثلا زمانی که داره چارچشی مهاجم شما رو نگاه میکنه و با شما یک جوری رفتار میکنه که کاملا حواسش به شما هست، مثلا میبینید که داره آنالیزتون میکنه، نباید ضربه رو اجرا بکنید، باید باش حرف بزنید یا یه کاری بکنید، چیزی رو بندازید یه طرف، حواسش رو پرت کنید به هر طریقی و این ضربه رو اجرا بکنید که مجال اجرا داشته باشید. حالا این نقاطی که گفتم شما میتونید بزنید، حتی میتونید به شبکه‌های بازویی هم بزنید، شبکه‌هایی که از قسمت اتصال سرشونه و سینه رد میشن، قسمت بالای سینه. توی قسمت‌های مختلف شکم هم میتونید بزنید، توی قسمت‌های مختلف سینه هم میتونید بزنید. مثلا اگر روی خود سینه‌ها ضربه رو وارد کنید، آسیبش از قسمت جناق کمتره ولی درد خیلی زیادی داره، یا ضربه به این نقطه درد خیلی زیادی داره ولی آسیبی که روی جناق به وجود میاد رو به وجود نمیاره. و ضربه به دیاف یه خوبی که داره اینه که احتمال مرگ مهاجم خیلی کمه و به خوبی هم زمینگیرش میکنه و جوری هم نیست که اگر شما نتونید اثبات بکنید که شما برای دفاع از این حرکت استفاده نکردید دیه‌ای بخواید بدید، چون اتفاق خاصی برای این قسمت نمیفته، جاش خیلی نمیمونه. فقط برای اجرای این ضربه شما باید تمرین کرده باشید. این حرکت رو روی کیسه بوکس میتونید اجرا بکنید، روی میت میتونید اجرا بکنید، میت رو بیار پوریا، و به همه طریق میتونید تمرین کنید. به صورت سایه زنی میتونید تمرین کنید، میتونید نقاط رو روی یک جسمی مثل میت یا کیسه مشخص کنید که بدنتون یاد بگیره اون نقطه زنی رو و ضربه رو تمرین کنید. به این شکل از این سمت این دستتونم بالا باشه برای محافظت از سر و صورت. با پای مخالف به این صورت با هر دو تا دستتون هم تمرین کنید. به هر حال با تمرین زیاد توی بدنتون جا میفته و میتونید سریع اجراش کنید.
اما بازم برای اجرا کردنش باید بتونید ترستون رو کنترل کنید که آموزشش رو گذاشتم، میتونید ببینید. جاوید